به نام خدا وند جان و خرد که از این برترم دیش بر نگذرد خدا وند نام و خدا وند جا خدا وند روزی ده و رهنما. به نام خداوند جان و خرد، همه رخش اندیشه را زین کنیم، جهان را به شهنام آزین کنیم. هر آن کس که شهنام خانی کند، چه مرد و چه زن پهلوانی کند. ز گفتار دهقان یکی داستان، بپیوندم از گفته باستان. درود بیکران بر شما خانم ها آقایان، دوستان عزیز. امیدوارم که شاد و خوش و تندرست باشید. در خدمت شما هستم با برنامه دیگر از شرح و تفسیر داستان‌های شاهنامه، داستان غم‌انگیز شاهزاده ایرانی سیاوش رو گفتیم و اینکه چگونه این مظلوم‌ترین و پاک‌ترین قهرمان شاهنامه بر اثر حسادت و فتنه افراد مختلف سرانجام به دهشتناک‌ترین وضع به کام مرگ فرو میره و چگونه سرش رو بر خاک گرم چون گوسپند بریدند. بنابر اعتقاد باستانی ایرانیان حتما که خون بیگناه میجوشه و خون سیاوش میجوشه و زمین سبز میشه. بنابر اعتقاد کهن ما، کینه معصوم بیگناه باید گرفته بشه و اون کسی نیست جز از نسل سیاوش کیخسرو. پیش از این که برویم بر سر داستان زایش کیخسرو به نیک نفس، یک مختصر بگم که کیخسرو از پدر ایرانی و از مادر تورانی است. پدرش سیاوش است، مادر فرنگیس. هر دو پدر بزرگش افراسیاب پادشاه توران است و کاووس شاه پادشاه ایران. یکی از نامدارترین پادشاهان و دلاوران است کیخسرو. واژه کیخسرو یعنی شاه نیکنام. کیخسرو در عدالت و شجاعت سرآمد شاهان کیانی است، بسیار خوشنامه. پدر بزرگش کیکاووس در شاهنامه اعمال موذیانه بسیار داره، اما کیخسرو تا پایان دوران پادشاهیش عادل و شجاع. کیخسرو نمادی است از یک پادشاه آرمانی در دیدگاه عارفان، مثلا دیدگاه شیخ اشراق سهروردی. کیخسرو صاحب فر کیانی بوده و معراج روحانی داشته و نفس او منقش به انوار قدس الهی شده بود و به وسیله اون انوار همه انسانها او رو تعظیم و تکریم می کردن. همچنین در اشعار دیگر عارفان مثل حافظ، عطار به بزرگی و نیک رفتاری از او یاد شده. بعضی از پژوهشگران زمان او رو نزدیک به ظهور زرتشت می دونند. در روایت‌های مذهبی زرتشتیان و کتاب اوستا از او به عنوان کسی که سوار بر سروش آسمانی در آخر زمان بر می گرده و به یاری سوشیانت بر می خیزه یاد شده. ببینیم گفتار اندر زادن کیخسرو. شبی قیرگون ماه پنهان شده، به خواب اندرون مرغ و دام و دده.
چنان دید سالار پیران به خواب که شمعی برافروختی ز آفتاب. سیاوش بر شمع تیغی به دست، به آواز گفتی نشاید نشست. از این خواب نوشین سر آزاد کن، ز فرجام گیتی یکی یاد کن. که روزی نو آیین و جشنی نو است، شب زادن شاه کیخسرو است. سپهبد بلرزید در خواب خش، بپیچید گلشهر خورشید فش. همسرش بدو گفت پیران که برخیز و رو، خردمند پیش فریگیز شو. سیاوخش را دیدم اکنون به خواب، درخشان تر از بر سپهر آفتاب. که گفتی مرا چند خسبی مپای، به جشن جهاندار کیخسرو وای. همین رفت گلشهر تا پیش ماه، جدا گشته بود از بر ماه شاه. کیخسرو نیک نفس زاده شد، به دید و به شادی سبک باز گشت. همانگاه گیتی پرآواز گشت، بیامد به شادی به پیران بگفت. که اینت نوآیین خور و ماه جفت. پیران ستایش یزدان کرد، اما ز بهر سیاوش دو دیده پرآب. همی کرد نفرین بر افراسیاب. شایگان سر مپیچ از این پند باستان، رو متاب از این گنج شایگان، سر مپیچ از این پند باستان. راستی شنو، راستی بخوان، راستی بجو، راستی بگو. پیران خودش رو رسوند به بارگاه افراسیاب، ماند تا اطراف او خلوت شد. نزدیکتر آمد و گفت ای شهریار، جز خوبی در جهان هیچ نمی ماند. همکنون از ماه این درگاه پسری خورشید فش به جهان آمد.
وگر تور را روز باز آمدی، به دیدار چهرش نیاز آمدی. فریدون گرد است گویی به جای، به فر و به چهر و به دست و به پای. از اندیشه بد به پرداز دل، برافروز تاج و برافراز دل. افراسیاب رفت در عالم فکر، روانش ز خون سیاوش به درد، برآورد بر لب یکی آه سرد. پشیمان شد از بد که خود کرده بود، دم از شهر توران برآورده بود. بدو گفت من زین نو آمد بسی، سخنها شنیدستم از هر کسی. ستاره شناسان مرا گفتند، پرآشوب و جنگ است از او روزگار. همه یاد دارم از آموزگار، که از تخمه تور و از کیقباد، یکی شاه سر برزند با نژاد. جهان را به مهر وی آید نیاز، همه شهر توران برندش نماز. کنون کار شده است و بودنی، هرچه بایست بود. اما گوش کن، نباید هیچ کس او را ببیند، نباید که در جمع باشد. او را به کوه فرست در بین چوپانان پیران. بدان تا نداند که من خود کیم، بدیشان سپرده ز بهر چیم. نیاموزدش کس خرد با نژاد، نیایدش از این کار و کردار یاد. افراسیاب هر آنچه که باید سفارش کرد. پیران پر اندیشه برگشت به خانه، چوپانان کوه قلارو احضار کرد. شبانان کوه قلارا بخواند، وزان شاهزاده سخنها براند. که این را بدارید چون جان پاک، نباید که بیند ورا باد و خاک. سفارش بسیار، بعد بسیار چیز به چوپانان بخشید. آنها را همراه با دایه روانه کوه کرد. این چنین کیخسرو کوه نشین شد. سالها گذشت، چو شد 7 سال گو سرفراز. هنر با نژادش همی گفت راز. ز چوبی کمان کرد و از روده زه، ز هر سو برافکند زه را گره. ابا پر و پیکان یکی تیر کرد، به دشت اندر آهنگ نخجیر کرد. چو 10 سال شد گشت گردی سترگ، به خرس و گراز آمد و زخم گرگ. به جایی رسید که با شیر و پلنگ جنگ می کرد. چوپان نگهدارنده او خودش رو رسوند به دشت، رسوند به پیران. گفت ای پیران، چه نشسته ای؟ من دیگر حریف کیخسرو نیستم. نخست شکار آهو می کرد، حالا شکار شیر و جنگ پلنگ می کند. نکند بر او گزندی رسد و شما از چشم من ببینی. چو بشنید پیران بخندید و گفت، نماند نژاد و هنر در نهفت. نشست از بر باره دست کش، بیامد بر شیر خورشید فش. بفرمود تا پیش او شد جوان، نگه کرد بالای او پهلوان. برافکند پیران بر شیرزاد، بیامد ابر دست او بوسه داد.
نگه کرد پیران بدان فر و چهر، رخش گشت پر آب و دل پر ز مهر. زمانی دراز کیخسرو رو به آغوش کشید. بدو گفت کیخسرو به پاک دین، به تو باد رخشنده روی زمین. از ایرا کسی کت نداند همی، جز از مهربانت نخواند همی. کیخسرو که خودش رو چوپان زاده می دانست، از این همه مهر و محبت وزیر اعظم پیران ویسه حیرت کرد. بدو گفت کیخسرو ای نامدار، شمرده به خوبی بسی روزگار. شبان زاده ای را چنین بر کنار، نوازی و زین می نیاید آر. پیران به شدت دلش سوخت و رخش برافروخت، گفت ای یادگار مهان، شبان نیست از گوهر تو کسی، و از این داستان هست با من بسی. ز بهر جوان اسب بالای خواست، همان جامه خسروآرای خواست. به ایوان خرامید با او به هم، روانش ز بهر سیاوش دژم. Thank you.
کیخسرو رو برد به ایوان خود، شب و روز به مراقبت و پرورش. از ترس افراسیاب بر جان کودک هیچ خواب و خوراک نداشت. چندی گذشت، یک شب افراسیاب فرستاد دنبال پیران. پیران آمد گفت ای پهلوان، شب و روز از اندیشه بد در استرابم، از این کودکی که از سیاوش رسید. تو گفتی مرا روز شد ناپدید، نبیره فریدون را اکنون چوپان می پرورد. هیچ خردمندی این را نمی پذیرد. اگر کار گذشته را یاد نیاورد، یعنی کشته شدن پدرش سیاوش، که هیچ، او شاد و ما هم شاد، وگر نه باید مانند پدرش سرش را برید. پیران گفت شهریارا، تو را جز خود نباید که آموزگارت باشد. یکی کودکی خورد چون بیهوشان، ز کار گذشته چه دارد نشان؟ تو این خود میندیش و بد را مکوش. چه گفت آن خردمند گوهر فروش؟ که پروردگار از پدر برتر است، اگر زاده را مهر بر مادر است. نخستین به پیمان مرا شاد کن، ز سوگند شاهان یکی یاد کن. فریدون به ماه و به تخت و کلاه، همی داشتی راستی را نگاه. همان تور کش تخت و اروند بود، به دادار کیهانش سوگند بود. افراسیاب با شنیدن حرفهای پیران خواب از سرش پرید، قسمهای سخت شاهانه خورد. به روز و به شب، به آسمان و زمین، به جانداران، که هیچ گزندی بر جان نوه خود کیخسرو وارد نکنه. القصه زمین را ببوسید پیران و گفت که ای دادگر شاه بیار و جفت، به نیکی خرد رهنمای تو باد، زمین و زمان خاک پای تو باد. گفتار اندر بردن پیران کیخسرو را به نزدیک افراسیاب. پیران به شتاب آمد پیش کیخسرو، به او گفت عقل و هوش و خرد از خود دور کن، خودت رو به کودنی و دیوانگی بزن. هرچه از تو پرسید با دیوانگی جواب بده، تا این نیز بگذرد. کلاه کیانی بر سرش گذاشت، کمر کیانی بر کمر، سوار بر اسب آمدند به درگاه افراسیاب. گفت راه را باز کنید، که آمد ناوین گو نیک خواه. افراسیاب پیش آمد، پیران نوه را پیش فرستاد. پدر بزرگ با دیدن نوه خود از شرم سرخ شد، وزان پس نگه کرد و خیره بماند. وفا را بخواند و جفا را براند. بدان خسروی یال و آن چنگ اوی، بدان رفتن و شاخ و او رنگ اوی. تن پهلوان گشت لرزان چو بید، ز کیخسرو آمد دلش ناامید، از او نترسید. بدو گفت کی نو رسیده جوان، چه آگاهی استت ز روز و شبان؟ بر گوسپندان چه کردی همی؟ زمین را چگونه سپردی همی؟ کیخسرو گفت نه شکاری، نه کمانی، نه تیری، نه زهی. افراسیاب گفت
از آموزگارت بگو، از بد و نیک روزگار. بدو گفت جایی که باشد پلنگ، بدرد دل مردم تیز چنگ. سه دیگر بپرسیدش از مام و باب، از ایران و از شهر و از خرد و خواب. پدر و مادرت راستی از ایران خبر داری؟ چون این داد پاسخ که در رند شیر، نیارد سگ کارزاری به زیر. بخندید شاه و چو گلبن شکفت، به نرمی به کیخسروانگاه گفت. نخواهی دبیری تو آموختن، ز دشمن نخواهی تو کین توختن. بدو گفت در شیر روغن نماند، شبان را نخواهم من از دشت راند. افراسیاب از کودنی این بچه شاد شد، خندید به پیران گفت خیالم راحت شد. این هیچ نمی داند، از سر می پرسم از پای جواب می دهد. ز سر پرسمش پاسخ آرد ز پای. این را به مادرش بده، بفرستش به همان سیاوخش گرد. هوشیار باش، کسی او را آموزش بد ندهد. پیران شادمان برگشت به ایوان خود. همی گفت پهلو ز یزدان سپاس، که رستیم و ایمن شدیم از هراس. ببخشید. در گنجهای کهن باز کرد، از دینار دیبا، تیغ، گوهر، اسب، سلاح، کلاه و کمر، تخت و درم، فرش و پوشش، همه پیش کیخسرو آورد زود. به داد و دهش آفرین برفزود. گسی کردشان سوی آن شارستان، یعنی سیاوش گرد، کجا گشته بود باز چون خارستان. فریگیس و کیخسرو آنجا رسید، بسی مردم آمد ز هر سو پدید. همه از مردم و دد و دام، به کرنش و زبان به نیایش. که از آن بیخ برکنده فرخ درخت، از این گونه شاخی برآورد سخت. ز شاه جهان چشم بد دور باد، روان سیاوش پر از نور باد. همه خاک آن شارستان شاد گشت، گیا بر چمن سرو آزاد گشت. ز خاکی که خون سیاوش بخرد، به ابر اندر آمد یکی سبز نرد. نگاریده بر برگ ها چهره اوی، همی بوی مشک آمد از مهر اوی. به دی مه به سان بهاران بودی، پرستشگه سوگواران بودی. زمین عزادار سبز شد، ببینیم گفتار اندر خبر شدن ایرانیان از کشته شدن سیاوش، و سیاه پوش شدن ایران زمین از عزای او، و آمدن جهان پهلوان رستم دستان. به کین سیاوش شرح این هجران و این خون جگر، این زمان بگذار تا وقت دیگر. جهان سر به سر عبرت و حکمت است، چرا بهره ما همه غفلت است.